پیش از پرداختن به مشروع خبرها نگاهی کنیم به مهمترین خبرهای امروز 31 اردیبهشت ماه 1404. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در واکنش به اظهارات وزیر خارجه آمریکا مبنی بر لزوم عدم غنیسازی در ایران برای دستیابی به توافق گفته غنیسازی در ایران ادامه پیدا میکنه با توافق یا بی توافق. عراقچی در ارتباط با دور بعدی مذاکرات با آمریکا هم گفته هنوز داریم بررسی میکنیم که در اون تاریخ و محل میشه مذاکرات سودمندی شکل بگیره یا خیر. ویدیوهایی از تجمع اعتراضی نانوایان شیرازی مقابل استانداری فارس و تجمع اعتراضی شماری از نانوایان در یزد به گزارشگر منوتو رسیده. نانوایان ما در روزهای اخیر در قم، اصفهان، اهواز، بیرجند، کرمانشاه، شاهینشهر و مشهد در اعتراض به مشکلاتی مثل عدم پرداخت یارانه، افزایش هزینه‌های تولید، کاهش درآمدها، گرانی مواد اولیه و سیاست‌های دولت تجمع اعتراضی برگزار کرده بودند. دولت از 3 اردیبهشت ماه یارانه نانوایان رو واریز نکرده، در حالی که افزایش قیمت آب، برق و گاز هزینه‌های تولید رو افزایش داده. محمد رضا رئیسی دبیر انجمن تولید کنندگان بتون با اشاره به قطع برق تولید سیمان و بتون از افزایش قیمت سیمان از 2 میلیون تومان به 4 میلیون تومان در عرض 2 هفته خبر داده و گفته هیچ چشمانداز مثبتی وجود نداره و یک ابرفاجعه در حال رخ دادنه. فرمانده سپاه امامرضای خراسان رضوی از فرماندهان نظامی و انتظامی این استان خواسته تا با وارد کردن ژنراتورهای خودشون به مدار از مصرف برق شهری پرهیز کنن. این مقام سپاه گفته در راستای کمک به مردم در شرایط ناترازی برق و کاهش فشار بر شبکه سراسری برق، همه مراکز نظامی و انتظامی استان باید از برق شهری جدا بشن و از ژنراتورهای خودشون برای تأمین برق استفاده کنند. نمایندگان مجلس شورای اسلامی با 191 رأی موافق کلیات لایحه معاهده مشارکت جامع راهبردی میان جمهوری اسلامی و فدراسیون روسیه رو به تصویب رسوندند. توافقنامه جامع راهبردی تهران و مسکو که شامل همکاری گسترده نظامی و اطلاعاتی دو کشور میشه در دی ماه 1403 به امضای مسعود پزشکیان و ولادیمیر پوتین رسید. فروردین 1404 معاون وزیر خارجه روسیه در پارلمان این کشور در خصوص پیامدهای دیگری میان جمهوری اسلامی و آمریکا هشدار داده و گفته بود مسکو در صورت چنین سناریویی موظف به ارائه کمک نظامی به تهران نیست. میزان خبرگزاری وابسته به قوه قضاییه جمهوری اسلامی از اجرای حکم قصاص فرد حمله کننده به سفارت کشور جمهوری آذربایجان در تهران خبر داد. میزان نوشته حکم قصاص این فرد با عناوین اتهامی مباشرت در قتل عمدی احدی از اتباع کشور جمهوری آذربایجان با استفاده از سلاح گرم در داخل سفارت، خرید، حمل و نگهداری سلاح و مهمات غیر مجاز شامل یک قبضه کلاشینکوف و یک قبضه سلاح کمری و اخلال در نظم عمومی صبح امروز اجرا شده. اما مذاکره‌ای که چند هفته پیش میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا آغاز شده بود حالا به گردنه شکست رسیده. گذری پر از ابهام و اما اگر. مقامات آمریکایی میگن تهران حق غنیسازی اورانیوم نداره و دست کم تا حالا جمهوری اسلامی گفته از موضعش درباره حق غنیسازی اورانیوم در خاک ایران کوتاه نمیاد. اونطور که علی همدانی در گزارشش میگه از اظهارات مقامات جمهوری اسلامی امروز بوی عقب نشینی به مشام نمیرسه. ظریفی این موضوع رو تشبیه میکرد به بازی ماروپله. سخنگوی وزارت خارجه جلسه مذاکراتی داریم، احساس میکنیم که پیشرفت‌هایی صورت گرفته و حداقل دیدگاه‌های همدیگر رو میفهمیم، اما متاسفانه همین که طرف‌های آمریکایی به واشنگتن میرسن مواضع دیگری رو بیان میکنن. بازی که دونالد ترامپ آغاز کرده و به اعتقاد بسیاری حالا جمهوری اسلامی حس می‌کند که بازی خورده. بعد از آنکه با امید به مذاکراتی کوتاه و نتایج فوری تن به مذاکره داد، آن هم زیر فشار و در سایه جنگ.
و حالا بعد از چند دور گفتگو آمریکا سختگیرتر از روز اول شده. این عباس عراقچی صبح امروز. پاسخ این درخواست‌های غیر منطقی رو دادیم قبلا. تکرار یک موضع غیر واقعی، غیر منطقی، غیر معقول هیچ کمکی به تثبیت اون موضع نمی‌کنه. هر چقدر هم که مقامات آمریکایی تکرار بکنن فرقی در اصل قضیه ایجاد نخواهد کرد. موضع ما کاملا روشنه. من به صراحت قبلا گفتم، تکرار میکنم که غنیسازی در ایران ادامه پیدا خواهد کرد با توافق یا بی توافق. دونالد ترامپ در سفرش به خاورمیانه گفته بود که ایالات متحده به جمهوری اسلامی بسته پیشنهادی داده. معاون وزیر خارجه جمهوری اسلامی میگوید حکومت در حال بررسی آن است. پیشنهادی برای برگزاری دور بعدی گفتگوها دریافت شده و ما در حال بررسی این پیشنهاد هستیم و طبیعتاً اعلام نظر خواهد شد. اما تنها ساعتی بعد از همین اظهار نظر خود وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفت مطمئن نیست که مذاکرات اصلاً ادامه داشته باشد. در مذاکرات هم حالا مشغول بررسی هستیم که دور بعدی رو شرکت بکنیم یا چه زمانی شرکت بکنیم. ما هیچ وقت دیپلماسی رو کنار نگذاشتیم. ما در مذاکره همیشه حضور خواهیم داشت. فلسفه اصلی حضورمون هم دفاع از حقوق مردم ایران هست. همزمان 20 نماینده این مجلس امروز در بیانیه‌ای گفتند که نه تنها حکومت نباید غنیسازی اورانیوم را متوقف کند که این نمایندگان به غنیسازی زیر 20% هم قانع نمی‌شوند. این اظهارات بعد از آن که علی خامنه‌ای بعد از تن دادن به مذاکرات تحقیرآمیزی که قبلا گفته بود شرافتمندانه نیست، غنیسازی اورانیوم را خط قرمز نظام دانست. اینی که بگن ما به ایران اجازه غنیسازی نمیدیم این غلط زیادی است. کسی منتظر اجازه این و اون نیست. آیا این واکنش جدید مقامات حکومت اسلامی گویای این نکته است که جمهوری اسلامی فهمیده بازی خورده؟ و اگر آنطور که سخنگوی وزارت خارجه حکومت گفت بازی مار و پله است، حالا آمریکا تاسش را به امید حرکت مهره به سمت کدام خانه بالا انداخته؟ امروز مقامات جمهوری اسلامی در واقع واکنشی به اظهارات و مواضع مقامات دولت دونالد ترامپ از جمله مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا که دیروز در نخستین حضورش در مجلس سنای این کشور گفته جمهوری اسلامی نباید هیچ سطحی از غنیسازی داشته باشه و مذاکرات واشنگتن با تهران کاملا بر برنامه هسته‌ایش و توانایی‌های غنیسازی اون متمرکز بوده. او گفته امیدواره که مذاکرات با تهران ادامه پیدا کنه و به یک توافق ختم بشه چون jaygozin اون بسیار بدتر خواهد بود. Is it still the policy that they cannot be allowed to enrich at all in Iran? Thank you. Well, obviously, these are ongoing, I hope to be ongoing negotiations because the alternative would be far worse, in my view, but maybe necessary. But we hope that we can reach an agreement with Iran. So here's the baseline that I've described to everybody on it. If what Iran wants is a civil nuclear program, energy, the ability to develop nuclear energy, there's a model for that multiple countries around the world currently follow. And that allows them to build reactors and then bring in enriched material and use it to generate electricity. And that's a model that would be available to Iran potentially if they choose to take it. If, on the other hand, they want to retain enrichment capability. And I just described this because if anyone's watching this or in the future, this can get a little complex. All of you understand it, but for the general public, it's important when you get into the details of this. Once you know how to enrich at any level, all you need is time to be able to enrich at a higher level. And they've already proven the ability to enrich at a higher level. In fact, they have and are doing so now. In fact, their legislative branch passed a law requiring them to break JCPOA and enrich way beyond, almost well beyond 60%. So you're absolutely right. About 90% of the work of enrichment is getting to that 3.67 level. After that, the rest of it is just a matter of time, not to mention what the gap is from the 20% for medical isotopes, which is the other thing they insist upon. So the Iranian position is that they don't just want energy. They claim that enrichment is a matter of national pride. It is our view that they want enrichment as a deterrent. They believe that it makes them a threshold nuclear power and as a result becomes untouchable. And that is the crux of the situation we're facing right now. And there are other actors, and I won't go much deeper into that, but there are other nation states in the region that are also range from uncomfortable all the way to view as an existential threat
the belief that Iran could ever be in a position of maintaining its enrichment capability in the long term that could quickly be weaponized. So that is the basis upon which we are negotiating with the Iranians. Our hope is that we can encourage them to show them a path towards prosperity and peace that allow them to develop their economy, that allow them, if they want, to have a civil nuclear energy program like other countries around the world have without enrichment. And it's our hope we can encourage them in that direction. The president has been very clear, and I won't elaborate any further, that they are never going to get a nuclear weapon. That is not going to happen. But I much prefer, and I would venture to guess all of you would much prefer, if we could reach an arrangement where they agree to this off-ramp, to this pathway towards prosperity and peace, as opposed to the road they have been on for the last 20 years. And it will not be easy. But that's the process we're engaged in now. Right. Thanks. این اظهارات مارکو روبیو درباره عواقب شکست خوردن مذاکرات با جمهوری اسلامی در حالی بیان شده که دیشب شبکه تلویزیونی CNN با استناد به منابع متعدد در دولت آمریکا گزارش داده که دستگاه اطلاعاتی آمریکا به شواهد تازه‌ای رسیده که نشون میده اسرائیل در حال انجام آمادگی‌های لازم برای حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامیه. CNN به نقل از منابع خودش گفته هنوز مشخص نیست که اسرائیل تصمیم نهایی برای اجرای این حملات رو گرفته یا نه. در داخل دولت آمریکا هم در این باره اختلاف نظر وجود داره که آیا اسرائیل در نهایت تصمیم به اجرای این حملات خواهد گرفت یا خیر. یک مقام آمریکایی به CNN گفته احتمال حمله اسرائیل به یکی از تأسیسات هسته‌ای در خاک ایران در ماه‌های اخیر به طور چشمگیری افزایش پیدا کرده. این فرد همچنین اضافه کرده احتمال وقوع چنین حمله‌ای در صورتی که بیشتر میشه که آمریکا با جمهوری اسلامی به توافقی دست پیدا کنه که شامل حذف کامل اورانیوم غنی شده ایران نباشه. با نجات بهرامی تحلیلگر سیاسی همراه میشم. درود بر شما جناب بهرامی. اهمیت انتشار خبر حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات اتمی، اون هم در این زمان که به نظر میرسه مذاکرات به بنبست رسیده و حتی عراقچی احتمال عدم شرکت جمهوری اسلامی در دور بعدی مذاکرات رو مطرح کرده، در چیست؟ درود بر شما و بینندگان برنامه. بله، همونطوری که در گزارش شما هم بود، خب بحث بنبست مذاکرات و ترسیم خطوط قرمز پررنگ از طرف ایرانی یعنی خامنه‌ای و هم دولت امریکا مخصوصا در همین روزهای اخیر باعث شده که بحث حمله نظامی، بحث واکنش نظامی خب دوباره پررنگ بشه و این خبر CNN هم ناظر به همین مسئله است. در نهایت اینکه به نظر من این حمله قریب الوقوعی که از اون صحبت میشه و اون آمادگی که در این گزارش CNN اومده خب چیز جدیدی نیست. این رو ما باید در نظر داشته باشیم که اسرائیل در یک سال گذشته چندین بار تمرین حمله هوایی به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو داشته. یک بار در فراز دریای مدیترانه و حتی استفاده از آسمان کشورهایی مثل یونان و رومانی این کار رو کرده. در حمله به حوثی‌های یمن با 2000 کیلومتر بعد مسافت از خاک اصلی اسرائیل خب این تقریبا میشه گفت حملات رو انجام داده و یک حمله موفقیت آمیز محدود هم در واکنش به وعده صادق به خاک ایران و به تأسیسات راداری و موشکی و حتی به هر حال برخی از مراکز پالایشگاهی در داخل خاک ایران داشت. مجموع اینها رو ما میتونیم بگیم آمادگی نیروی هوایی اسرائیل همیشه وجود داشته، ولی منتظر نتایج مذاکرات جمهوری اسلامی و امریکا بودن. با ترسیم این خط قرمز جدید و پافشاری مقام‌های امریکایی در مورد عدم غنیسازی در داخل خاک ایران، به نظر من اسرائیل خب مطمئن‌تر شده که این مذاکرات به نتیجه‌ای نمیرسه و به نظر من برخلاف بخشی از این گزارش که اشاره کرده بود بدون هماهنگی امریکا ممکنه به یکی از تأسیسات هم حمله کنه، خب این مسئله‌ای که بسیار واقعا بعیده، چرا که اسرائیل الان میدونه با شکست مذاکرات میتونه با یک حمایت بیشتری از طرف امریکا و حتی جامعه بین‌المللی کار رو به شکل اساسی تری انجام بده. در هر صورت این خط قرمز اگر همچنان از طرف ترامپ و امریکا روش پافشاری بشه، بحث حمله نظامی و گزینه نظامی به نظر من بیش از هر زمانی الان در این روزهای اخیر محتمل به نظر میرسه. آقای بهرامی، اینطور که از اظهار نظرهای مقامات جمهوری اسلامی هم مشخصه، برداشتشون از رویکرد آمریکا اینه که باهاشون بازی شده تا وارد مذاکراتشون کنن. ارزیابی شما از رویکرد آمریکا در ارتباط با روند این مذاکرات چیست؟
واقعیت اینه که این بازی نبوده. یعنی در دولت امریکا اگر ما این سابقه مذاکرات و اظهار نظرهای مقامات امریکایی رو از زمانی که اصولا اینها پیشنهاد مذاکره دادن همه اینها رو یک جا روی میز بگذاریم و بررسی کنیم، نشون میده یک مقداری سردرگمی و بلا تکلیفی در تیم مذاکره کننده وجود داشت. ابتدا شخصیتی مثل مارکو روبیو که یک احاطه بیشتری به حوزه ایران و خاورمیانه داره و خب دیپلمات کارکشته تری هست، کنار گذاشته شده بود، خیلی دخیل نبود. استیو ویتکاف با تجربه کمی وارد شده بود. همین که جمهوری اسلامی میگفت ما دنبال بمب هسته‌ای نیستیم، اینا میگفتن خب این خیلی خوبه، ما هم فقط میخوایم بمب هسته‌ای نباشه. دیگه این مسئله رو ریز نمیشدن، هم ترامپ هم ویتکاف که اصولا بمب هسته‌ای خب اگر بخواد ساخته بشه همین غنیسازی بیس و مبناشه. یعنی به قول روبیو مقداری درصد رو بالا میبرن در یک زمان کم و تبدیل به سلاح هسته‌ای میشه. این مسئله به نظر من در 2 هفته اخیر جدی شده از طرف امریکا و بازی نبوده. یعنی یک جور تغییر رویکرد ترامپ و دولت امریکا بوده، اون هم یا به خاطر فشار لابی ها یا به خاطر اینکه ترامپ در نهایت می اومد و این رو مقایسه میکرد با برجام. این همه در دوران تبلیغات انتخاباتی در همین چند ماه به دولت اوباما و بایدن تاخته که اینها پول در اختیار جمهوری اسلامی گذاشتن و جمهوری اسلامی با این پول رفت 7 اکتبر رقم زد و در منطقه دخالت کرد، خودش بیاد در نهایت یک معاهده‌ای رو با جمهوری اسلامی امضا کنه که چیزی بیشتر از برجام نیست. به این دلایل هم لابی ها و همین تجدید نظری که به نظر من ترامپ روی اصول خودش انجام داد، کار به اینجا رسید که اینها خط قرمز عدم غنیسازی رو حداقل روش پافشاری کنن و این بنبست رو در مذاکرات به وجود بیارن. آقای بهرامی بیاین فکر کنیم که مذاکرات شکست بخوره، بین دو گزینه حمله نظامی یا فعال کردن مکانیزم ماشه و ادامه این سیاست فشار حداکثری آمریکا بر جمهوری اسلامی تا به زانو در اومدن این حکومت، کدوم گزینه رو محتمل‌تر می‌دونید؟ من فکر میکنم مجموعه ای از این عوامل دست به دست هم میده، یعنی به هم نزدیک میشن. یعنی ضلع اروپا با فعال کردن مکانیزم ماشه، ضلع اسرائیل با اون آمادگی بیشتر برای زدن ضربه‌های نظامی به تأسیسات هسته‌ای و امریکا هم که خب میپیونده به این مسئله و این کار ترامپ رو و اون تردیدهای ترامپ رو مخصوصا در مورد هزینه‌های یک عملیات نظامی به نظر من کمتر میکنه و کار به شدت به ضرر جمهوری اسلامی و برای جمهوری اسلامی خطرناکه. چرا بعد رویکرد جمهوری اسلامی چی میتونه باشه این وسط؟ به نظر من بله به نظر من خامنه‌ای به این مسئله امیدواره که اگر ما با دست خودمون این غنیسازی رو تحویل بدیم در همون خط لیبی شدن میافتیم، ولی یک حمله نظامی از طرف امریکا و اسرائیل در صورتی که واکنش جمهوری اسلامی کنترل شده باشه، مثلا موشک‌های زیادی رو به مناطق مسکونی اسرائیل نفرسته، به نظر خامنه‌ای شاید این حمله نظامی ضررش از تحویل دادن داوطلبانه غنیسازی کمتر باشه و بتونیم این حمله نظامی رو مدیریت کنیم که حداقل رژیم ساقط نشه، ولی بگیم بله دشمن مستکبر اومد و حمله کرد، ما مقاومت کردیم و اینها رو دانشش رو داریم، بعداً دوباره میسازیم. یعنی قابل توجیه تره برای خامنه‌ای یک حمله نظامی که تأسیسات هسته‌ای رو هدف قرار بده ولی رژیم رو ساقط نکنه تا اینکه خود خامنه‌ای بیاد و تسلیم بشه و همه چیز رو تحویل بده. خیلی سپاسگزارم از حضور شما نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی که همراه من شدید در میز خبر. اما در حالی که از روز گذشته خبرها و اظهار نظرهای مقامات جمهوری اسلامی و آمریکا از بنبست در مذاکرات حکایت داره، امروز شاخص کل بورس اوراق بهادار تهران سقوط چشمگیری رو تجربه کرد و از 3,657,000 واحد به 3,189,000 واحد رسید. قیمت دلار هم که با خبردرمانی‌های بعد از شروع مذاکرات کاهش پیدا کرده بود، دوباره بعد از اظهار نظرهای علی خامنه‌ای و بی‌نتیجه خوندن مذاکرات افزایش پیدا کرد. برای بررسی بیشتر این خبرها با روشنک آسرکی، کارشناس اقتصادی همراه میشم. درود بر شما خانم آسرکی. به نظر میرسه که تاثیر خبردرمانی‌های بعد از آغاز مذاکرات با آمریکا تموم شد و شاهد افت چشمگیر بورس تهران و از اون ور افزایش قیمت دلار هستیم. چشمانداز بازار بورس و ارز رو با توجه به شرایط فعلی چگونه ارزیابی می‌کنید؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی.
بله، آنچه که داره اتفاق میفته نشون دهنده ضعف بانک مرکزی هست که به صورت دستوری تلاش کرده بود در هفته‌های گذشته قیمت ارز رو کاهش بده و همینطور بازار بورس ایران رو پر رونق نشون بده. این بیشتر با سیاست‌های البته جریان اصلاح طلب، جریان حامی دولت پزشکیان همخوانی داره که تلاش می‌کردن به شکلی پیش ببرن ماجرا رو که با پیشرفت مذاکرات میتونیم و دستیابی به یک توافق به ایالات متحده یک گشایش عجیبی در اقتصاد ایران رخ خواهد داد و همه آن اتفاقاتی که در هفته‌های گذشته ما شاهدش بودیم، چه رشد بازار بورس، چه کاهش قیمت ارز در ایران، همه اونها به شکل کاذب بود به دلیل اینکه اساساً در اتفاق خاصی در اقتصاد ایران نیفتاده بود که ما بخوایم شاهد یک رونقی در بازار بورس باشیم یا شاهد بالا رفتن ارزش پول ملی ایران باشیم. اما آنچه که امروز و دیروز رخ داده از جمله در بازار بورس و ریزش شاخص‌ها برمیگرده به اینکه به هر حال دولت جمهوری اسلامی و همینطور بانک مرکزی همواره تلاش کرده در سالهای گذشته به طور مستقیم بازارهای مهمی مثل بازار طلا، بازار ارز و بازار بورس رو به صورت هدفمند و هماهنگ با سیاست‌های دولت دستکاری بکنه تا این پیام رو هم به جناحین رقبای دولت بده و هم این پیام رو به مردم بده که وضعیت رو به بهبوده یا بترسونه رقبا رو از اینکه وضعیت داره بدتر میشه. منتها یک عوامل دیگری هم اثرگذار هستن، همین مواضعی که اخیراً چه ایالات متحده گرفته چه صحبت‌های روز گذشته علی خامنه‌ای، اینها داره نشون میده که در اقتصاد ایران آن گشایشی که داشت در هفته‌های گذشته وعده داده میشد چندان در دسترس و زود هنگام نخواهد بود و خب باعث میشه که دست کم آن سرمایه‌گذاران خردی که با امید به بهبود شرایط یا وقتی میدیدن که شاخص بورس رو به بهبود هست پولشون رو وارد این بازار کردن ناامید بشن و به همین دلیل هم هست که ضمن ریزش شاخص ما شاهد خروج قابل توجهی پول از بازار هم هستیم. از سوی دیگه موضوع قابل توجه به نظر من این هست که در بازار بورس ایران شرکت‌های بزرگی وجود دارن که اونها این روزها متأثر از بحران انرژی هستن، متأثر از این هستن که صنایع برقشون داره قطع میشه، دارن زیان میدن و چشمانداز منفی هم دارن و این هم باز توی رفتار سرمایه گذاران و فعالان در بازار بورس اثرگذار هست. اما مهمترین عامل همون عامل سیاسی ماجرا هست و این بستن و گره دادن اقتصاد ایران به ویژه بازارهای مهم هست به مسائل سیاسی و مذاکره که این عامدانه است توی جمهوری اسلامی صورت گرفته و متاسفانه می‌بینیم که الان زیانش رو مردمی میدن که به امید داشتن یک اندک سودی یا یک اندک درآمدی در بازارهای مثل بازار بورس ایران سرمایه گذاری کردن. خیلی سپاسگزارم از شما خانم روشنکا سرکی، تحلیلگر اقتصادی که همراه ما شدید در میز خبر. اما دقایق پیش بدر بوسعیدی وزیر خارجه عمان در شبکه ایکس خبر داده مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده جمعه 23 می در شهر روم در ایتالیا از سر گرفته خواهد شد. با این حال خبرگزاری رویترز به نقل از 3 منبع آگاه در جمهوری اسلامی که نامشون رو فاش نکرده گزارش داده که با پیچیده تر شدن وضعیت مذاکرات هسته‌ای بین تهران و واشنگتن به ویژه بر سر غنیسازی اورانیوم، خامنه‌ای در صورت شکست مذاکرات طرح جایگزین مشخصی نداره. این منابع به رویترز گفتن که با بنبست مذاکرات و تقابل خطوط قرمز دو طرف حکومت اسلامی ممکنه به چین و روسیه به عنوان برنامه جایگزین روی بیاره، اما با توجه به جنگ تجاری چین با آمریکا و درگیری نظامی روسیه در اوکراین این انتخاب هم پایه‌ای لرزون داره. یک مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفته طرح جایگزین حکومت ادامه همون استراتژی پیش از آغاز مذاکرات. حکومت از افزایش تنش خودداری میکنه و آماده دفاع از خودشه. بهنام امینی تحلیلگر سیاسی همراه من شده در میز خبر تا با هم بیشتر این موضوع رو بررسی کنیم. درود بر شما آقای امینی. چقدر با اظهارات این 3 مقام جمهوری اسلامی در گفتگو با رویترز درباره نبود برنامه جایگزین برای نظام جمهوری اسلامی موافق هستید؟ درود به شما و همکاران شما. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی در مسیری که در پیش گرفته
گزینه چندانی در برابر مذاکرات نداره. یعنی باید یک شرایط تاکتیکی انتخاب بشه از سوی طرف مذاکره، در مقابل اون جمهوری اسلامی موضع خودش رو بچینه و طراحی بکنه. من هنوز هم باور ندارم با توجه به اینکه لحظاتی پیش هم اعلام شد وزیر خارجه عمان که دور 5 مذاکرات قرار انجام بشه، هنوز زود هست که ما بگیم به پایان مذاکره رسیدیم، به خاطر اینکه هم علی خامنه‌ای این رو نمیخواد، هم ملاحظات آقای ترامپ. ولی در صورتی که اگر مذاکرات به اون نقطه برسه، باور من این هست که این پلن بی رو جمهوری اسلامی تعیین نمیکنه. محدودیت بسیار زیادی جمهوری اسلامی در تعیین شرایط داره. شاید بخواد تلاش بکنه یه موقعیت امن ژئوپلیتیک برای خودش به وجود بیاره، نه به این معنا که اون بتونه همچنان مسیر نه جنگ نه مذاکره رو در پیش بگیره. شاید همین مسیر واسطه‌گری، شاید بازگشت و چانه‌زنی بیشتر با اروپایی ها، شاید در شرایط بحرانی تر تهدید به خروج NPT یا شرایط اینگونه فعال کردن باقی مانده گروه های نیابتی. بنابراین به باور من گزینه چندانی جمهوری اسلامی نداره، ناچار هست در شرایط موجود بازی بکنه، مگر اینکه شرایط به یک شکل بحرانی تری به پیش بره که اون موقع میگم از این گزینه ها شاید جمهوری اسلامی یکی رو انتخاب بکنه. شما اشاره کردید که علی خامنه‌ای دوست نداره که مذاکرات به پایان برسه. دو طرف خط قرمزهاشون رو مشخص کردن، مصرانه هم دارن میگن که از خط قرمزهاشون کوتاه نخواهند اومد. دور 5 مذاکرات قرار بر سر چی صحبت کنن؟ به نظر میرسه که علی خامنه‌ای همچنان امیدوار هست با توجه به اون نوسانی که در تیم مذاکراتی آقای ترامپ وجود داشته، همچنان امیدوار هست که بشه آقای ترامپ یا مقامات امریکایی در این خط قرمزی که تعیین کردن تجدید نظر بکنن. به هر حال میز مذاکره میز چانه زدن هستش. امریکایی ها هم میدونن که جمهوری اسلامی اگر به صورت کلی فشار بر روی اون باشه که کاملا شرایط غنیسازی رو جمع بکنه، خب ترجیح میده که اون گزینه نظامی رو قبول بکنه، هرچند با تبعات بسیار سختش. بنابراین جمهوری اسلامی به باور من همچنان امیدوار هست، حتی به صورت نمادین هم که شده موضوع غنیسازی رو حفظ بکنه، اگرچه واقعیت اون غنیسازی به اون شکلی که ممکنه بعداً بیان در پروپاگاندای رسانه‌ای اعلام بکنن وجود نداشته باشه. یک شبحی از غنیسازی که بتونن اون وجاهت علی خامنه‌ای رو به خیال خودشون حفظ بکنن. حالا ما اگه فرض کنیم که این مذاکرات به نتیجه نرسه، آیا اتکا به روسیه و چین در قالب برنامه جایگزین اونطور که در مقاله رویترز بهش اشاره شده واقع بینانه است با توجه به چالش‌های داخلی این دو کشور؟ تا چه حد میشه اصلا این کشورها میتونن به جمهوری اسلامی کمک کنن؟ واقعیت اینه اون موقع که به قول ما ایرانی‌ها روزش بود، روس و چین پشت جمهوری اسلامی نبودن و خیلی تلاش نمی‌کردن بازی پر ریسکی رو در برنامه هسته جمهوری اسلامی انجام بدن. زمانی که روس‌ها درگیر جنگ اوکراین نبودن، چینی‌ها درگیر جنگ تعرفه‌ها نبودن و همینطور خود روس‌ها هم اساساً تمایلی به برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی در سطح بالا ندارن. حالا که دیگه به قول معروف روز تنگ این دو کشور هستش، روس‌ها درگیر اوکراین هستن و چینی‌ها درگیر تعرفه‌ها هستن، بعید به نظر میرسه که چنین ریسکی رو بپذیرن با توجه به تهدیداتی که امریکا در مورد شرکت‌های چینی انجام داده. البته موضوع در مورد روس‌ها یه مقدار متفاوت تره، روابط دوستانه تری با آقای ترامپ دارن، در حال تعامل هستن، امید به تجارت دارن، ولی با این همه حال این دلیلی نمیشه که اگر روس‌ها با وجودی که در جلسه اخیری که آقای ترامپ با پوتین صحبت کرد روس‌ها چراغ سبز نشون دادن که ما حاضریم در برنامه هسته جمهوری اسلامی کمک کنیم، اما این کمک روس‌ها تجربه تاریخی نشان داده که اول فکر منافع خودشون هستن و بعد هم سعی میکنن با کار جمهوری اسلامی قدرت چانه‌زنی رو بالا ببرن. بنابراین بسیار بعید هست که جمهوری اسلامی بخواد تکیه بکنه به دو کشوری که قبلا در این زمینه آزموده. آیا میشه حرکتی که امروز در مجلس شورای اسلامی اتفاق افتاد، تصویب کلیات معاهده‌ای که با روسیه داشته جمهوری اسلامی، معاهده بلند مدتی با روسیه بستن، رو در کنار این داستان گذاشت که بخواد جمهوری اسلامی که این متمایل بشه به سمت مسکو؟
جمهوری اسلامی واقعیت اینه که اون معاهده جامع راهبردی رو که با روس‌ها انجام داده سود چندانی از اون نمیبره، بیشتر تعارفات است. مثلا در حوزه دفاعی روس‌ها هرگز تضمین ندادن. در مجلس روس‌ها هم روزی که اون رو تصویب کردن، اون مقام روسی اومد گفت که ما هیچ تضمینی نداره که در منازعات نظامی همراه جمهوری اسلامی باشیم. یک سری ملاحظات تجاری و اقتصادی هستش که این ملاحظات تجاری و اقتصادی کاملا میتونه به نفع روس‌ها باشه، با توجه به دست بالایی که دارن، با توجه به وضعیت جمهوری اسلامی، تحریم‌های شدید و اینکه یک در واقع همراه و یک متحد منطقه‌ای نداره. بنابراین به نظر من روس‌ها در نگاه کلی وضعیتشون به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی روشنه. اونها زیر پای خودشون هرگز اجازه نخواهند داد که جمهوری اسلامی در اون شرایطی که فکر میکنه به برنامه هسته‌ای برسه و تا جایی که ممکن هست سعی میکنن حتی در مناسبات تجاری به عنوان یک رقیب انرژی گازی جمهوری اسلامی رو در اون قفس محدودیت خودشون و وابستگی خودشون نگه دارن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی در میز خبر. نگاهی کنیم به چند خبر بین المللی و مهم. مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا گفته که ایالات متحده در حال بررسی قرار دادن طالبان افغانستان در لیست گروه‌های تروریستی این کشور. این گروه اسلامگرای افراطی در تابستان سال 2021 با فرار اشرف غنی رئیس جمهور مخلوع افغانستان و خروج نیروهای نظامی ائتلاف از این کشور بار دیگه زمام امور افغانستان رو در دست گرفت. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا هم بارها به شیوه خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان که در زمان ریاست جمهوری جو بایدن اتفاق افتاد انتقاد کرده. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا از طرح سامانه دفاع موشکی 175 میلیون دلاری گنبد طلایی رونمایی کرد. به گفته ترامپ این سپر دفاعی که قراره تا پایان دوره ریاست جمهوریش عملیاتی بشه، قادر به رهگیری و مقابله با موشک‌های شلیک شده از سوی دیگر نقاط جهان و فضا خواهد بود. رئیس جمهور آمریکا گفته ما به اسرائیل برای ساختن گنبد آهنین کمک کردیم و حالا فناوری بسیار پیشرفته‌ای داریم. موشک‌های کروز و هایپرسونیک رو هم سرنگون خواهیم کرد. و افراد مسلح ناشناس صبح چهارشنبه آندری پورتنوف، سیاستمدار سابق 51 ساله اوکراینی و مشاور ارشد ویکتور یانکوویچ رئیس جمهور پیشین اوکراین رو در مقابل مدرسه آمریکایی در مادرید پایتخت اسپانیا به ضرب گلوله کشتند. به گفته یک مقام از وزارت کشور اسپانیا، چند نفر از پشت و به سر او شلیک کردند و بعد به سمت منطقه‌ای جنگلی فرار کردند. به گزارش رسانه‌های اسپانیا، پلیس ساعت 7:15 صبح به وقت محلی گزارشی مبنی بر تیراندازی دریافت کرد و به سرعت به خیابون آمریکا رفته، خیابونی که در اون پورتنوف فرزندانش رو به مدرسه می‌برده. رسیدیم به بخش شما، بخش گزارشگر من و تو که با گزارش‌هایی از تجمع نانوایان در شیراز و یزد آغازش می‌کنیم. نانوایانی که در اعتراض به بی‌برقی، بالا رفتن هزینه‌های تولیدشون در مقابل استانداری فارس و استانداری یزد تجمع کردند. امروز چهارشنبه 3/1 تجمع بزرگ نانوایان شیراز جلو درب استانداری فارس. ساعت چنده؟ الان ساعت 9:45 است که دوستان اینجا جمع شدن و طلب حقوق خودشون میکنن. نان فانتزی کاران استان یزد گرونی 2.5 برابری آرد. مثل روزهای گذشته همچنان بیشترین گزارش‌های ارسالی شما مربوط به قطعی برق. امشب اشاره کردیم که برق یک ابربحران برای حکومت در خبری که مربوط به تولید بتون بود و ظاهراً جمهوری اسلامی هم توان حل این ابربحران رو نداره و درش این توان دیده نمیشه. گزارش اول قطعی برق رو با هم ببینیم از بوشهر کرج. سلام. امروز بوشهر 31 اردیبهشت 1404 ساعت 4:27 ظهر تو اوج گرما برق ما رفته. الان گوشی من الان 2% شارژ داره و کلی کار داریم، هیچی نیست، نه آب هست، برق
واقعا نمیدونم باید چی بگم. زنگ میزنیم به اداره برق، میگه نمیدونم پر مصرف بودید برقتون قطع شده. میگم خب بابا قرار بود شهر جنوبی کلا دیگه قطع نشه. میگه نه قرار هست که قطع نشه. سلام، ما محدوده کرج هستیم. الان 72 ساعته که آب کلن قطعه. هر چقدر میریم اداره آب هیچ فایده ای نداره، صدامون به هیچ جا نمیرسه. این هم از وضعیت برقه. هر روز 2 تا 3 ساعت هم برق نیست. این وضعیت اینجاست که الان همه ظرفا مونده. عین انسان‌های نخستین با شیشه داریم سر میکنیم. ما نه تابستون کولر میخوایم، نه گرم هوا، نه آب نیاز داریم واسه استحمام، واسه شستن ظرف، واسه غذا درست کردن، واسه سرویس بهداشتی. هیچی. من نمیدونم خود مسئولینم زن و بچهشون با این وضعیت داره زندگی میکنه. واقعا شرایط سختیه. ما در میز خبر فردا شب مفصل قراره به این ابربحران بپردازیم. برنامه فردا شب رو حتما از دست ندید. اما هموطن دیگری که ساکن کرج هم هست برامون گزارشی از قطعی برق فرستاده و صحبتی هم داره با فعالان فضای مجازی که بهتر از زبون خودش بشنویم. سلام، امروز 31 اردیبهشت ماه 1404. این ویدیو رو من تهیه کردم برای گزارشگر مراتو از کرج. ما از ساعت 8 صبح گازمون قطعه و اینکه از ساعت 1 برقمون قطعه و به تبع اون آبمون هم قطع. این وضعیت گاز، شما صدای گاز رو نمیشنوی، فندک نمیزنه چون برق قطعه. این وضعیت آب، اینترنت هم که طبق همیشه وقتی برق نیست قطع. فقط خواستم یه چیزی رو بگم، این که ما تا کی قراره که از زندگی شخصیمون استوری بذاریم، تفریحاتمون بذاریم؟ واقعا این تفریحی که ما اسمشو باشیم تفریح فقط و فقط به نظر من خالی کردن عقده شخصیه. اینکه چون یکی دیگه داره پست استوری میذاره شما هم بیاید تفریحاتون پست استوری بذارید، در صورتی که دغدغه اصلی الان نیازهای اولیه زندگیه، یعنی یه حقوق انسانی که ما الان نداریم. و من در عجبم که چطور حداقل وقتی بیرون نمیتونیم بیایم اعتراض کنیم میتونیم توی فضای مجازی به مدت 1 روز 2 روز 5 روز یک صدا با هم اعتراض کنیم. اصلا مگه میشه اینقدر سکوت، اینقدر بی‌تفاوت؟ اصلا واقعا عجیبه. من به شخص خودم تا الان تو 2-3 سال اخیر تمام استوریام اعتراضی بوده. امیدوارم که خورده مردم به خودشون بیان و حق و حقوق یه زندگی عادی رو طلب کنن. به امید ایرانی موفق، پیشرو، مرفه. موضوعی که خیلی باش موافقم، در برخی از این پیج‌های بلاگرهای فضای مجازی وقتی می‌بینی هیچ صحبتی از دغدغه‌های مردم، مشکلات مردم دیده نمیشه و کاملا حرف به حقی بود. اما قطعی برق هم برای شهروندان در خانه عذاب شده، هم باعث خسارت دیدن کسبه و مغازه‌داران. نگاه کن تو رو خدا، همسایه بغلیمون آرشگره، برقشون رفته، مشتری آورده تو مغازه ما که بتونه کارشو به اتمام برسونه. برق رفته، اینم وضعیت زندگی ما. تو رو خدا نگاه کن. اینو میفرستم برای گزارشگر مناطق. داداش امروز 30 اردیبهشت برقا رو قطع بکنن. این هم اوضاع نونای ما، برق نبود، خمیر خراب شد. این نونا ببین، نونک خراب شده، این خمیر خراب، این خمیر خراب، نگاه پر نون، هر جا رو نگاه کنی نون ننه 11 تومن به کی بفروشه؟ ما برق نبود، ببین کرکره پایین. حالا که برق آمده خمیرها خراب، باید نونا رو بپزیم نوخشکی. واقعا حیف این همه نعمتی که از دست رفت. در اهواز شهروند خبرنگار ما بعد از قطع برق موقعی که در مغازش گیر میکنه با اداره برق خوزستان تماس گرفته. بریم گفتگوشون رو بشنویم. میگم آقا این برقای مغازه ما رفته، خواستم ببینم کی وصل میشه، چجوریه؟ آره آقا ساعت 3. خب بحث اینه که من الان داخل مغازه هم کرکر بسته است، چجوری باید بیام بیرون؟ والا نمیدونم، خیلی تحمل کنین تا 3. خب مگه راهی نداره، یا هم بقوله اگر به صورت مکانیکی میشه داره بکشید بالا. نمیشه، من الان داخل مغازه هم درم کلا بسته، بعد الان چجوری باید بیام بیرون؟ نه اطلاعی دادن، نه چیزی دادن. جا؟ میگم نه کسی اطلاعی داد که برق میخواد قطع بشه، نه خبر. اگر خیلی
واجبی باید با آتش نشانی تماس بگیرید، چون ما قطعش نمی‌کنیم. ایستگاه کلا با دیسپاتچینگ خوزستان هماهنگ قطع می‌کنن، به ما فقط اطلاع میدن. خب من نباید یه قبلش اطلاع بده آقا این ساعت برق میره. الان یه چیزی داشته از قبل دادن هم بیرون اطلاعی ما. نه والا الان هیچ جایی هیچ اطلاعی ندادنش. چون اگه اطلاع میدادن ما داخل گروه ها جایی متوجه میشدیم. دومین روز یکی شروع شده باز. آره دیگه میگم از که حداقل اطلاع بدین که آقا برق این ساعت میره. ولی این قد فیدرال در همکار قاطی شدنه در شرایط فعلی هیچ کس یعنی نمیدونه کی قطع میکنن کی بس میکنن، خودمون هم نمیدونیم. یعنی ما باید دیگه هم داخل مغازه همجور وایسیم ببینیم کی برق میاد. والا فعلا دیگه راهی نیست، دیگه قطع کردن نمیشه بس کرد. یا بعد وقتی که مردم گیر افتادن به خدا. نمیدن حالا بگیم بس هم بس نمیکنن. یعنی عالی بود مکالمه‌ای که از طرف اداره برق داشت میومد میگفت ما مسئولش نیستیم، نمیتونیم هم وصل کنیم و اگه واقعا اینا مسئولش نیستن پس کی مسئول قطع و وصل کردن برق رو بذاریم کنار. به یک ابربحران دیگه میرسیم به اسم آب. ویدیویی به دست ما رسیده از روستای زیبای قزلکن در چناران مشهد که نشون میده آب شرب مردم این روستا رو با تانکر و به صورت سقایی بهشون میرسونن. آب خوردن نیست. اما معضل دیگه‌ای که این روزها و با حذف ارز ترجیحی دارو گریبان هموطنان عزیزمون رو گرفته کمبود و گرانی داروهاست. گزارش بعدی خودش گویای داستانه. سلام، خسته نباشید همگی. ما مردم ایران متاسفانه هر روز و هر ماه دیگه داریم در زجر و فقر میمیریم. این دارو رو که میبینید سنگکل قطره‌ایه، چیز خاصی توی ایران نیست. ما چون سنگ کلی رو داریم ماهیانه یه دونش رو میگیریم میخوریم. ماه پیش خریدم 32,000 تومن، این ماه شده 133,610 تومن. و قبلا میگفتیم سلام بر زندگی، الان میگیم سلام بر مرگ. فقط این گزارش تأسف آمیز، ناراحت کننده، با بدن درد کامل، کلیه درد میفرستم واسه گزارشگر خوب من و تو. بله، در یک ماه 100,000 تومن بر روی قیمت یک دارو رفته بود. دارویی که میگفتن معمولی هم بوده و داروی بیماری خاص نبوده. اما به هموطنی برای ما یک گزارشی فرستاده که متاسفانه در این گزارش میبینیم که عده‌ای از شهروندان بدون توجه به محیط زیست زباله‌هاشون رو در طبیعت رها کردن و رفتن. نبود قانون مشخص در این مورد وضعیت رو بدتر هم کرده، موضوعی که این هموطن به درستی بهش در گزارش خودش اشاره میکنه. درود دوستان، فضا به این خوشگلی، جا به این قشنگی، طبیعت به این زیبایی، نعمت به این بزرگی. 2 روز پیش اینجا رو تمیز کردیم. ببینید 2 روز نمیشه، به 2 روز نمیکشه، به 2 روز نمیکشه. یعنی ما هر چقدر تمیز میکنیم 2 روز بعد همینه. بابا 20 ساله من کارم همینه، 20 ساله هر چی تمیز میکنیم 2 روز بعد همینه. میبینی اینجا رو ببین، اومدن خوردن و کاشیدن و گند زدن و رفتن. تا جریمه سنگین نباشه، تا ضمانت اجرا نباشه، تا یه قانون درست درمونی یه جریمه سنگین نذارن درست نمیشه. میان میخورن و میریزن و به کثافت میکشن میرن. بله، واقعا بر همه ماست که از محیط زیستمون حفاظت کنیم، چون متعلق به ما نیست، متعلق به آیندگان ماست. باید برای اونها همونطور که گذشتگان برای ما به یادگار گذاشتن، ما هم باید اون رو به یادگار بذاریم برای آیندگانمون. بریم به کرمان و به حرفهای هموطنی گوش بدیم که روی صحبتش با مسئولان جمهوری اسلامی، مسئولان ناکارآمد حکومت. با عرض سلام، خسته نباشید خدمت استاندار کرمان جناب فرماندار و رئیس جمهور عزیزمون آقای پزشکیان که میگین زمان قدیم ما کولر رو خاموش میکردیم و تو خونه هوا خنک بود،
تو گرمای 35 درجه راحت زندگی میکنیم. آقای پزشکیان، قدیم هوا خنک‌تر بود، بارندگی بود، خیر و برکت بود. الان دیگه با این اوضاع شما درست کردین خیر و برکت که اصلا از زندگی مردم رفته. خدا هم دیگه رو برگردونده از بنداش. شما اصلا به فکر مردم نیستین بابا. چرا این کار با مردم میکنین؟ تو این گرمای جنوب، استان کرمان، شهرستان جیروف، کنوج، منوجان، شما دارین مردم رو نابود میکنید. یک خورده به فکر مردم باشین. خدا رو خوش نمیاد تو گرما 50 درجه آدم زندگی کنه. برق نیست، این پمپ بنزین برق نداره، برق اضطراریش هم خرابه. حالا 1.5 ساعت تو صف پمپ بنزین وایسادیم. این تابستون روزگار ما رو سیاه کردی. نه این تابستون، تمام سالهای قبل هم همینجور، هی وعده، امید، الکی. چه فایده؟ آخرش باید چیکار کنی؟ تو رو خدا اگه میتونی یک کاری کنی، یا هم نمیتونی کلا با اگه اعتقاد ندارین کلا جمع کنید برید. خب بسپارین به یک کسی که بتونه مردم راضی نگه داره. از صبح تا شب دغدغه مردم شده برق. هر جا میری برق نیست. خب این که نمیشه زندگی بابا. تو داری تبریز زندگی میکنی آقای پزشکیان، هوای اونجا خنکه. طرف جنوب بیا معلوم میشه چیکاره ای. این فیلمو میفرستم واسه شبکه من و تو که ببینن چی به سر مردم ایران اومده. ممنونم، خدا نگهدار. من اصلاح کنم که پزشکیان تبریز زندگی نمیکنه و در تهران زندگی میکنه. برای گزارش آخر هم واکنش یکی از هموطنان رو به صحبت‌های اخیر مسعود پزشکیان که خیلی ناراحت شده ترامپ بهشون گفته دزد رو بشنویم. شما دلغک بیت خامنه‌ای پزشکیان اومده میگه که ترامپ گفته که ما میبریم و میخوریم و میدوزیم. ما کجا میبریم میخوریم میدوزیم؟ میخواستم بگم که پزشکیان، مردم ایران 46 ساله میدونن که شما چه حکومت تروریستی هستین، چه دزدایی هستین، چه غارتگرایی هستین، چه راهزنایی هستین. شما اصلا نیازی به گفتن ترامپ هم نبود، ولی این باعث سرفکندگی شما هاست. شما دزدان و راهزنا که 46 ساله حکومت تروریستی شما ایران رو ویران کرده و مردم خودش رو قتل عام. ممنون از برنامه خودتون. خیلی از شما برای اینکه برای ما گزارش میفرستید سپاسگزارم. حتما گزارشاتون رو برای به شماره‌ای که در پایین صفحه میبینید به تلگرام یا واتساپ گزارشگر ارسال کنید. اعلام کنید در ویدیویی که برای ما میفرستید این گزارش رو برای من و تو میگیرم. مکان و زمانش رو هم فراموش نکنید. حتی ممنونم اگه بتونید که این ویدیوها رو به صورت افقی ضبط بکنید و برای ما بفرستین، خیلی بهتر میشه. از شما واقعا سپاسگزارم بابت این موضوع. اما بریم به سمت بخش غربی خاورمیانه. در حالی که مذاکرات غیر مستقیم میان اسرائیل و گروه تروریستی حماس برای دستیابی به آتش‌بس در غزه بار دیگه در دوحه از سر گرفته شده، منابع آمریکایی و اسرائیلی از روند گفتگوها خبر دادند. کانال 12 اسرائیل به نقل از یک مقام آمریکایی گزارش داده واشنگتن همچنان در تلاش تا در این مذاکرات به پیشرفتی چشمگیر دست پیدا کنه. به گفته این مقام، استیو ویتکاف، نماینده ویژه دونالد ترامپ، به طور مداوم در جریان تحولات قرار داره و در صورت مشاهده نشونه‌هایی از پیشرفت مثبت راهی دوحه میشه. در همین حال طاهر النونو، مشاور رسانه‌ای گروه تروریستی حماس، به خبرگزاری‌ها گفته دور جدیدی از مذاکرات غیر مستقیم با هیئت اسرائیلی آغاز شده و همه موضوعات بدون هیچ پیش شرطی در حال بررسیه. النونو مدعی شده که هیئت حماس بر موضع خودش پافشاری کرده و خواستار پایان کامل جنگ، تبادل اسرا، خروج نیروهای اسرائیلی از غزه و از سرگیری ارسال کمک‌های بشردوستانه شده. در واکنش به این اظهارات، اسرائیل کاتس و وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرده اگرچه مذاکرات برای آزادی گروگان‌های اسرائیلی در دوحه از سر گرفته شده، اما اسرائیل قصد نداره با آتش بس یا لغو محاصره غزه موافقت کنه. به دنبال از سرگیری عملیات نظامی در غزه، فشارهای بین المللی بر اسرائیل در حال افزایشه. بریتانیا و اتحادیه اروپا اقداماتی رو در جهت فاصله گیری از این کشور اعلام کردند. بریتانیا مذاکرات تجاری با اسرائیل رو متوقف و تحریم‌هایی رو علیه شهرک نشینان کرانه باختری وضع کرده. وزیر خارجه بریتانیا عملیات اسرائیل در غزه رو از نظر اخلاقی غیر قابل توجیه و کاملا نامتناسب
نامتناسب توصیف کرده. در همین حال اتحادیه اروپا اعلام کرده روابط خودش با اسرائیل رو مورد بازنگری قرار میده. مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم وضعیت میدانی در غزه رو فاجعه بار خونده. این اظهارات یک روز بعد از اون مطرح شد که بریتانیا، فرانسه و کانادا تهدید کردند که اگر اسرائیل حمله جدید خودش رو متوقف نکنه و همچنان مانع ورود کمک‌های بشردوستانه به غزه بشه، اقدامات مشخصی از جمله تحریم‌های هدفمند اتخاذ خواهد شد. با این حال ارتش اسرائیل روز سه‌شنبه وعده داد عملیات خودش در منطقه غزه، در باریکه غزه رو گسترش خواهد داد. روزا پرتو، روزنامه نگار من تو همکارم همراه ما شده. روزا، چقدر این اتفاقات به انتخابات و اوضاع داخلی کشورهای اروپایی و غربی ربط داره؟ در روابط حماس و اسرائیل چه تغییری افتاده که حالا این مسائل پیش اومده؟ سلام به شما و بینندگان عزیز. ببینید، در واقع ما بایستی بگیم که ارتباطش به جامعه در واقع غرب میتونه یکی از تأثیراتی که داشته باشه قطعاً نمایندگان چپگرای پارلمان‌های دولت‌های اروپایی و همچنین در واقع مردم جامعه، در واقع مردمی که خواستار توقف جنگ هستن. خب اینها بی تأثیر نیستن بر در واقع دولت‌هاشون که بخوان این تصمیمات رو بگیرن. اما این بعد از این که این بیانیه صادر شده و فشاری که الان در حال حاضر فرانسه، بریتانیا یا کانادا داره بر روی اسرائیل میذاره، قطعا یه پیامدهایی هم داره. میدونید پیامدهاش میتونه در واقع علاوه بر این که خب اسرائیل رو با خطرات جدی مواجه بکنه، میتونه در واقع نه در جامعه اسرائیل، خارج از اسرائیل، برای دیاسپوراها، منظورم از یهودی هایی که در دنیا زندگی میکنن، یهودی ستیزی افزایش پیدا میکنه و سفارتخونه های در واقع اسرائیل در کشورهای مختلف مورد در واقع حملات تروریستی و خطر بیشتری قرار میگیره. خب طبیعتاً جامعه اسرائیل هم، دولت اسرائیل و جامعه اسرائیل هم در جوامع بین الملل خب کمی منزوی تر میشن. میتونه این پیامدها برای اسرائیل و جامعه اسرائیل واقعا جدی باشه. بله. تصمیم‌های اخیر اروپا علیه اسرائیل چه پیامدهایی رو میتونه داشته باشه؟ ببینید، در واقع اون چرا که ما میخوایم این رو داشته باشیم، اروپایی ها به اون صورتی نمیتونن بر دولت اسرائیل تاثیر بذارن. خب همونطوری که شما گفتید، از طرفی در واقع از این ور تهدید شدن به این که ما حتی میتونیم تحریم هایی رو علیه شما در واقع وضع بکنیم. از طرف دیگر خب طبیعتاً اسرائیل دچار مشکلاتی در جامعه بین‌الملل خواهد بود. اما اون چیزی که واضح هستش، تنها کسی که میتونه بر اسرائیلی ها تاثیر بذاره یا اینکه پیامدهای آنچنینی بیاره، اون در واقع ایالات متحده است. ایالات متحده هست که نقش مهمی میتونه در این روابط حتی بازی بکنه یا پیامدهایی رو داشته باشه. به گمان من غرب نمیتونه در واقع تاثیرات و پیامدهای آنچنانی داشته باشه. هر آنچه که گفتم، بله یک سری در واقع خطراتی تهدیدشون میکنه، اما در این که بخواد دولت اسرائیل رو مجاب بکنه تا بخواد در واقع حملاتش رو کمتر بکنه، که به گفته اسرائیلی ها ما به دنبال در واقع گروگان هامون هستیم یا و همینطور در واقع برای از بین بردن حماس وارد شدیم. خب یک تغییرات جدی رخ داد. برادران سینوار کشته شدن. برادری که در واقع محمد سینوار نقش بسیار جدی حتی رهبری حماس رو میتونه به عهده داشته باشه، به همراه تعداد بسیاری کشته شدن. خب این تغییرات تنش‌های بیشتری هم به وجود آورده. اما اینکه ما بگیم واقعا دولت‌های اروپایی میتونن تاثیرگذار باشن در خواسته‌های اسرائیل، من معتقدم که ایالات متحده است که میتونه تعیین کننده. دقیقاً من می‌خواستم به همین اشاره کنم. به آمریکا چی؟ نقش آمریکا در گفتگوهای بین حماس و اسرائیل رو چطور ارزیابی می‌کنی؟ ببینید، آمریکایی ها خب اینجا یک نقش دو جانبه دارن. آمریکایی ها نه تنها اینجا یک نقش واسطه‌گری رو دارن در واقع بازی میکنن، همیشه آمریکایی ها در بسیار از مواقع باید بگم یک نقش حامی رو برای اسرائیلی ها بازی کردن. نقشی که در واقع میتونه حتی روابط اسرائیل رو در بین‌الملل، نگاه بین‌الملل رو نسبت به اسرائیل مدیریت بکنه. این در واقع از سمت سوی در واقع ایالات متحده به اسرائیل. اما از سمت دیگه
میدونیم که در همین هفته گذشته آقای دونالد ترامپ سفری داشت به کشورهای حاشیه خلیج فارس و با مقامات دیدار کرد. خب از طرفی هم در اینجا یک نقشی رو داره بازی میکنه که در واقع متعهد بهشون هست و روابط رو میخواد دوستانه بکنه. خب به هر حال دونالد ترامپ در قطر رفت و با امیر قطر هم دیدار داشت، جایی که الان در واقع چند روزی هستش که مذاکرات در قطر صورت گرفته. یک مذاکرات غیر مستقیم هست با واسطه‌گری قطر و همچنین با در واقع با میانجیگری ایالات متحده. خب ایالات متحده در اینجا داره تلاش میکنه از طرفی در واقع این تنش‌ها رو کمتر بکنه. شاید در مذاکراتی که با امیر دولت‌ها و کشورهای حاشیه خلیج فارس داشته به اونها وعده‌هایی داده برای اینکه در واقع جنگ در غزه به آتش بس برسه. از طرفی هم به عنوان کسی که حامی در واقع نقش حامی رو برای اسرائیل بازی کرده داره تلاش میکنه گروگان‌ها رو به خونش برگردونه. اجازه بدیم من برای در واقع یک جمع‌بندی بگم. خب حماسی‌ها همونطور که شما گفتین اینها خواستار پایان جنگ هستن، آزادی در واقع زندانیان فلسطینی هستن، رسوندن غذای یا در واقع امکانات بیشتر به شهروندان غزه هستن. از طرفی اسرائیلی‌ها معتقدن که تا نفر در واقع آخرین نفر حماس رو باید در واقع از بین ببرن و گروگان‌ها رو آزاد بکنن و همونطور که شما گفتید مقامات اسرائیلی میگن این مذاکرات به معنای پایان جنگ نیست. پس در واقع ما میتونیم این رو بگیم هر آنچه که فشار غرب بر اسرائیل بیشتر باشه بله خطراتی رو برای جامعه اسرائیلی ها به وجود میاره، اما تاثیرگذار در تصمیم دولت اسرائیل نیستش. خیلی ممنونم از تو رضا پرتو، همکار و روزنامه‌نگار من که با ما همراه بودی. از شما هم خیلی سپاسگزارم که تا این لحظه در میز خبر با من همراه بودید و ما استراحت کوتاهی میکنیم. در ادامه من و تو خواب شیدا، آرزو و مدیا مصور عزیز در سوی دیگر استودیو با شما همراه خواهند شد. جهت یک دیدار رسمی